باید استخون بتر کنی تا یه چیزی ثابت بشه موفقیت. باید استخون بتر کنی تا یه چیزی خوشحالیش بهت مزه بده. به حضرت عباس موفقیت راه میانبر نداره که نداره. موفق میشی، تازه باید تحمل کنی مسخره کردن ها. و ببین یه سری آدم به هیچ جا نرسیدن و به هیچ جا نمیرسن. کارشونه نشستن مثلا، کارشونه باید استخون بتر کنی تا یه چیزی ثابت بشه موفقیت. باید استخون بتر کنی تا یه چیزی خوشحالیش بهت مزه بده. به حضرت عباس موفقیت راه میانبر نداره که نداره. موفق میشی، تازه باید تحمل کنی مسخره کردن ها. و ببین یه سری آدم به هیچ جا نرسیدن و به هیچ جا نمیرسن. کارشونه نشستن مثلا، کارشونه